دوستان عزیز بیننده، در این قسمت سعی میکنیم در مورد اکت دسه صحبت کنیم. کسانی که با این مسئله روبرو هستن، مثلا کسایی هستن که در فرانسه فرد رو از دست میدن، باید از اداره اوفپرا اکت دسه دریافت کنن. دوستان این شبکه یوتیوب ماست، لطفا سابسکرایب کنید. در این شبکه ما ویدیوهای بسیار بسیار متفاوتی در موجود است، از اداره اوفپرا، قوانین مهاجرت، ویدیوهایی که میتونه به زندگی شما در مهاجرت در فرانسه کمک کنه، ویدیوهایی که میتونه به شما در پیشبرد زندگیتان و شناخت شما با ادارات زیرفت فرانسه کمک کنه. یکم درس های فرانسوی است از کتاب کف کرم و همچنین اداره کف، دوماند لوژمان سوسیال، درخواست خانه، اداره پول آمپلوا، اسورانس ملدی و بانک، و همچنین ویدیوهایی در مورد پیدا کردن کار و همچنین موضوعات بسیار جالبی در شبکه یوتیوب ما است. لطفا سابسکرایب کنید و علامت زنگ رو بزنید. منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید دوستان عزیز. خب دوستان، میریم با هم دیگه روی سایت اداره اوفپرا، تایپ میکنیم اوفپرا.fr و وارد این صفحه میشیم. اوفپرا باز یک اشاره کوچیکی میکنم. شما اگر میخواین آدرس و شماره تلفن و موبایلتون اصلاح کنین یا که اداره اوفپرا رو خبردار کنین که شما تلفن عوض شده، ایمیل عوض شده، از این قسمت. اگر شما اکت نسانس میخواین، از این قسمت، اکت مقیاج از این قسمت، و اکت دسه یا وفات خط از این قسمت. این قسمت هم شما زمانی که پروسه رو انجام میدین به شما یک شماره میده، شماره سویو میده یا رهگیری. شما میتونید از طریق این شماره آگاه بشین که آیا دوسیه شما حاضر شده نشده، آیا دوسیه شما کدام مشکل داره نداره. خب ما روی دوماند اکت دسه کلیک میکنیم. در قدم اول شما باید در اینجا شماره نومیق دوسیه تون آماده کنین. در تمام نامه هایی که داره اوفپرا به شما فرستاده نومیق دوسیه هست. شما روی ببینید این بالا سمت چپ نومیق دوسیه. خب renseignements concernant l'adresse à laquelle acte doit être envoyé. میگه معلومات در مورد آدرسی که ما باید این اکت دسه یا این گواهی فوتی رو بفرستیم. در قدم اول شما نام بخنوم خودتون رو می‌نویسین. مثلا میزنم حیدری علی آدرس مثلا 2 rue de Paris به طور مثال، و زیرو 2000 و میزنیم LEON شهر. خب renseignements concernant le document demandé، میگه اطلاعات در مورد مدارک خواسته شده. نمره 2 اگزمپلر، تعدادش میگم دو تا برای ما بفرست. renseignements concernant le dossier OFPRA à laquelle acte de décès est rattaché. ببین در اینجا اطلاعات فردی که یا شماره دوسیه فردی که وفات کرده وارد میکنیم. اینجا گفته شماره دوسیه فرد وارد میکنین. renseignements concernant la personne décédée، اطلاعات در مورد فردی که وفات کرده.
مثلا فردی که وفات کرده مثلا میذاریم اسمش هست رحیم رحیمی prénom دادگر یا رحمان رحیمی. date de naissance تاریخ تولد فرد. date de décès میگیم تاریخ تولدش 19 21 11 به حساب 1980 است 85 جوانم بوده و تاریخ وفاتش هم میگیم 10 به حساب 10 2020 تا وفات کرده به اثر کرونا مثلا. خب در اینجا در قسمت پایین شما فقط شماره تلفن خودتون وارد میکنین که اداره افرا با شما در تماس بگیرد و در اینجا ایمیل تانه. وقتی شما شماره تلفن و ایمیل تان وارد میکنین اداره افرا میتونه به شما SMS بفرسته و یا فیدبکی که جواب این اکت رو به شما بفرسته. وقتی به شما یک شماره میفرسته از طریق اون شماره شما میتونین در اینجا suivre une demande en indiquant son numéro. این شماره که به شما فرستاده شما وارد میکنین و میفهمین که آیا دوسیه شما قبول شده، آیا دوسیه شما کدام مشکل نداشته باشه و آیا اداره افراد دوسیه را کی به شما فرستاده و این اطلاعات به شما میده. شما فقط کافیه یک روز 2 روز یا هفته بعد این اطلاعات رو کامل وارد کنین، شماره رو وارد کنین و خبر بگیرین که دوسیه شما رسیده یا نرسیده. خب دوستان عزیز این بود یک دیگه از ویدیوهای ما. امیدوار هستم که کمک کرده باشه به شما. دوستان عزیز برنامه بعدی ما برنامه داریم تحت عنوان OQTF یا ترک خاک. کسایی که ترک خاک که دریافت کردن و این موضوع بسیار برشون مهم است میتونین دوستان عزیز در برنامه بعدی منتظر باشین. ما براتون این ویدیو رو آماده میکنیم و به طور کامل به شما توضیح میدیم که چطور میتونین وقتی که ترک خاک گرفتین جلوی اخراج و خروج خودتون رو بگیرید. خب دوستان عزیز شما رو به خداوند بزرگ مهربان میسپارم. خدایا رو نگهدار.